الموطأ للامام مالک متوفای 179 محمد صدقی العطار تحقیق کرده، چاپ سال 2009 میلادی، دارالفکر بیروت لبنان ناشر. کتاب الطهاره صفحه 38. این حدیث 115 را ببین. ان عمر بن الخطاب صلى بالناس الصبح، عمر بن الخطاب نماز صبح را به مردم داد. ثم غدا الى ارضه بالجرف، نماز تمام شد رفت گفت من زمینم اونجا در جرف میرم اونجا، رفت سر زمینای خود. فوجد فی ثوبه احتلاما، بعد در لباس خود دید که اونجا لباسش پر از منیه. فقال، گفت انا لما اصبنا الودکه لعنت العروق، رگ بدن من خیلی شلول شده از روزی که چربی زیاد میخورم. بعد آمد غسل کرد و غسل الاحتلام من ثوبه، اون نجاست هم لباس خود شست و نماز را از سر خواند. در این حال مردم ها نماز داده در حالی که خودش محتلم بوده، لباسش هم پر از اون نجاست بوده.